ندای قلب شاعر. جان شیرین شعر ترسون زاده است، شعر زیبا و روان و ساده است. مصرع‌هایش روشنی آورد به من، می کند روشن چراغ انجمن. شاعرا از سوختن داری خبر، این ندای قلب ترسون زاده بود. پس مکن از آتش سوزان حذر، او مرا تأکید گویا می نمود. یک نظر بنموده بر سیاه هند، پاره را از سیاتش رو نمود. با همان یک کودک از بحر کبود، ساعت بنشسته گفتگو نمود. آرزو می کرد میرزا دایما، تا نویسد قصه هندوستان. هم حسن را با عرابه آورد، می شود مقبول و هر پیر و جوان. گشته در سفر باز آمده، قصه و بیت و غزل ایجاد کرد. خانه ما آنقدر هم دور نیست، گفته ملکی خویش را آباد کرد.